چو از هر سوی بازخوانی سپاه، گشاده ببیند بداندیش راه. که ایران چو باغیست خرم بهار، شکفته همیشه گل کامگار. پر از نرگس و نار و سیب و بهی، چو پالیز گردد ز مردم تهی. سپرغم یکایک ز بن برکنند، همان شاخ نار و بهی بشکنند. سپاه و سلیح است دیوار اوی، به پرچینش بر نیزه ها خار اوی. اگر بفگنی خیره دیوار باغ، چه باغ و چه دشت و چه دریا چراغ. نگر تا تو دیوار او نفگنی، دل و پشت ایرانیان نشکنی. کز آن پس بود غارت و تاختن، خروش سواران و کیناختن. زن و کودک و بوم ایرانیان، به اندیشه بد منه در میان.